دشمنی‌های پشت پرده بالیوود. سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال خودتون دنیای شهرت خوش اومدید. این بارم در خدمت شما عزیزان هستیم با یه ویدیو جنجالی دیگه. وقتی اسم بالیوود به میون میاد چشمها برق میزنه. جلوه و جذابیت، رقص و آواز، لباسهای رنگارنگ و لبخندهای زیبا روی فرش قرمز. اما پشت همین نورها، پشت همین دوربین‌ها و لبخندهای دلنشین و چشمهای پر از ذوق داستان دیگه جاری هستش. داستانی که از اون بوی دشمنی میاد، بوی کینه‌ای که سالها در هوای صنعت سینمای هند میپیچه و هیچ وقت تموم نمیشه. امروز میخوام شما رو ببرم پشت اون فرش قرمزها، پشت صحنه فیلم‌ها، پشت دوربین‌هایی که هیچ کس نمیدونه اونجا چه خبره. به جایی که لبخندها تموم میشه و چیز دیگه‌ای شروع میشه. دلیل بیشتر جنجال‌های بالیوودی‌ها حسادت، رقابت و مخصوصاً رقابت‌های عشقی و احساسی هستش. در ابتدا باید بهتون بگم که در بین بازیگرای بالیوود 2 نفر پرچمدار دعواها و جنجال‌ها هستند. از مردان همونطور که خودتون میدونید سلمان خان و از زنان کانگانا رانات که هر روز سرتیتر خبرها هستند و هر روز یه جنجال و مشکل تازه‌ای دارن. در مورد سلمان خان باید بگم که لیست بلند بالایی از دعواش با آشواریا رای، ویوک اوبروی، شاهرخ خان، بونی کاپور، رنبیر کاپور و خیلی جنجال‌های دیگه که ما به مهمترینشون در این ویدیو پرداختیم. و اما کانگانا رانات با آشواریا رای، کارن جوهر، آجی دیوگان، آدیتیا پانچولی، ریتیک روشن و خیلیای دیگه که در اینجا در مورد مهمترین و جنجالی ترینشون براتون صحبت کردم. در ضمن به دلیل زیاد بودن اختلافات و جنجال‌ها این ویدیو رو در چند پارت براتون میذارم. بذارید از بزرگترها شروع کنیم. از 2 نفری که هر کدوم به تنهایی نیمی از آسمان بالیوود رو پر کردن. سلمان خان و شاهرخ خان. هر دو خان هستن. هر دو میلیون‌ها طرفدار دارن. هر دو در یک صنعت نفس میکشن. اما این 2 نفر برای سالها نه حرف همو شنیدن، نه در یک مجلس کنار هم نشستن. داستان از کجا شروع شد؟ باید برگردیم به سال 1381 برابر با 2002 میلادی. اون روزها سلمان خان یک عشق بزرگ داشت به نام آشواریا رای که همتون ماجراشون رو میدونید. اما این رابطه آرام نبود. سلمان خان آدمی بود که عشقش رو با کنترل و سلطه قاطی میکرد. گفته میشه که در اون دوران سلمان خان بارها سر صحنه فیلمبرداری‌های فیلم‌های آشواریا میرفت و یک بار به صحنه فیلم چلته چلته که شاهرخ خان کارگردانش میکرد رفت و با آشواریا بگو مگوی شدیدی کرد. شاهرخ که این صحنه رو دید حوصله‌اش سر رفت. وقتی خواست با سلمان خان صحبت کنه، سلمان خان با اون رفتار بد و تندی نشون داد. شاهرخ خان هم آشواریا رو از فیلم کنار گذاشت و به جاش رانی موکردی رو جایگزین کرد و کم کم رشته دوستیش با سلمان خان سست شد. اما این فقط اول ماجرا بود. چند سال بعد تابستان 1387 برابر با 2008 میلادی شب جشن تولد کاترینا کایف، دوست دختر جدید سلمان، همه بالیوودی‌ها دعوت بودند. شاهرخ خانم با همسرش گوری خان اومده بود. اما همون شب چیزی در فضا بود، یک تنش آشنا. سلمان خان اون شب حالش خوب نبود. کلمات تندی رو رد و بدل کرد. سلمان شروع کرد به ریشخند زدن به یکی از برنامه‌های تلویزیونی شاهرخ. شاهرخ هم جواب داد و کار بالا گرفت. گفته میشه سلمان یک مرتبه عصبانی شد و نره زد که خان واقعی منم نه تو. اونقدر اوضاع داغ شد که گوری خان دست شوهرش رو گرفت و از مجلس بیرون برد تا شعله آتیش بزرگتر نشه. 2 ابر ستاره، یک مجلس، یک رابطه عاطفی پیچیده در پس زمینه و سالها سکوت و قهر بعد از اون شب. اما این داستان پایانش خوش بود. سال 1391 برابر با 2012 میلادی در یک مجلس افطار در مومبای این 2 نفر برای اولین بار بعد از سالها با همدیگه روبرو شدند. سلمان اول دستشو دراز کرد، شاهرخ هم دستشو گرفت و 2 چهره مشهور بالیوود بعد از سالها همو در آغوش گرفتند. دوربین‌ها اون لحظه رو گرفتند و همه جای هند پر شد و این بود پایان قهر این 2 ستاره بزرگ بالیوود. نفرات بعدی باز هم
سلمان خان، اما این بار با ویوک اوبروی، یک ستاره تازه کار، یک جوان پر از آینده که یک اشتباه همه چیزشو خراب کرد. ویوک اوبروی اوایل دهه 80 یعنی 2000 میلادی یکی از امیدوارترین چهره‌های بالیوود بود. خوش‌تیپ، بازیگر خوب با آینده‌ای درخشان. اما یه رابطه عاشقانه مسیر زندگیش رو برای همیشه عوض کرد. بعد از جدایی آشفاریارای از سلمان خان، ویوک اوبروی وارد زندگی آشفاریا شد. دو نفر که در فیلم کیون هوگیانا با هم دیگه کار کرده بودند و دل در گرو هم گذاشته بودند. سلمان خان از این رابطه اصلاً خوشش نمی اومد. گفته میشه که شروع کرد به اذیت کردن ویوک، تماس‌های تهدیدآمیز، فشارهای پشت پرده‌ای، تا اینکه در بهار سال 1382 برابر با 2003 میلادی ویوک اوبروی کاری کرد که کمتر کسی جرأتشو داشت. یک کنفرانس خبری برگزار کرد. جلوی همه خبرنگاران نشست و گفت که سلمان با تماس‌های مکرر و تهدیدآمیز آرامشش رو برهم زده. این خبر همه جا پیچید. یک تازه کار در مقابل یکی از قدرتمندترین آدم‌های بالیوود ایستاده بود. اما قدرت و پول در بالیوود حرف اولو میزنه. یک تهیه کننده قدیمی که اون روزها کنار سلمان خان نشسته بود، سالها بعد تعریف کرد که سلمان با عصبانیت اون کنفرانس رو از تلویزیون تماشا کرد و به آرامی گفت باشه، صبر کن، منم صبر میکنم. و صبر کرد. به تدریج درهای بالیوود به روی ویوک اوبروی بسته شد. فیلمایی که قرار بود داشته باشه نگرفت. کارگردان‌هایی که قرار بود باهاشون کار کنه دیگه سراغش نیومدن. اون جوان پر از آینده آرام آرام از صحنه برای همیشه محو شد. بعدها اون تهیه کننده گفت که فکر میکنم سلمان مطمئن شد که ویوک دیگه در بالیوود کار نمیکنه. نمیدونم چطوری، اما اینطور به نظر میرسه. ویوک اوبروی یک بار دیگه هم خودش رو در تیررس قرار داد. در سال 1398 برابر با 2019 میلادی یک طرح گرافیکی رو در شبکه‌های اجتماعی بازنشر داد که در اون زندگی عاطفی آشفاریا رو به نتایج انتخابات تشبیه کرده بود. موجی از خشم به راه افتاد. همه گفتن که این شوخی در حق یک زن و کودکش بی‌احترامیه. ویوک اوبروی یک بار دیگه در مرکز طوفان قرار گرفت و یک بار دیگه بازنده شد. و اما نفرات بعدی، کانگانا رانات و ریتیک روشن. داستانی که هنوزم تموم نشده. داستانی که شاید تلخ‌ترین و پیچیده‌ترین قهر تاریخ بالیوود باشه. داستانی که خطوطش هنوز روشن نیست. هر دو طرف ادعاهایی دارن که طرف مقابل رد میکنه. و از یک نقطه مشترک شروع شد. دو بازیگر بزرگ که با همدیگه فیلم کار کرده بودن. اون دو در فیلم کریش 3 در سال 1392 با همدیگه کار کردن. تا اینجا همه چیز عادیه. اما سال 1395 یعنی 2016 کانگانا در یک مصاحبه با لحنی شوخ‌آمیز از یک دوست پسر سابق احمق حرف زد. کسی نپرسید کیه، اما مردم حدس زدن که اون ریتیک روشن هستش. ریتیک روشن که تا اون لحظه ساکت بود دیگه ساکت نموند. اوایل سال 1395 یک اخطار حقوقی برای کانگانا فرستاد و خواست که ازش عذرخواهی کنه. کانگانا نه تنها عذرخواهی نکرد، بلکه اخطار حقوقی متقابل فرستاد. ریتیک ادعا کرد که هیچ وقت رابطه با کانگانا نداشته. اون گفت که کسی با ایمیل جعلی به نام اون سالهاست که با کانگانا مکاتبه داشته. کانگانا هم گفت که این ادعا دروغه و ریتیک داره دروغ میگه. ریتیک به پلیس سایبری شکایت کرد. کانگانا هم شکایت کرد. پرونده ها انباشته شدند. ریتیک در بیانیه رسمی نوشت: من در تمام عمرم یک بار هم تنها با این خانم ملاقات نداشتم. بله، با هم دیگه چند تا فیلم کار کردیم، اما هیچ وقت ملاقات خصوصی وجود نداشته. این حقیقته. و در ادامه پرسید: یک رابطه 7 ساله پرشور بین دو ستاره بدون هیچ عکسی، بدون هیچ شاهد و حتی یک سلفی، این چطور ممکنه؟ کانگانا هم کوتاه نیامد و گفت ریتیک پشت پدرش راکش روشن پنهان شده و خودش جرأت رویارویی نداره. پدر ریتیک هم وارد میدان شد و از کانگانا خواست که دروغ پراکنی رو متوقف کنه. در سال 1399 برابر با 2021 میلادی ریتیک روشن به اداره پلیس جنایی مومبای رفت و رسما اظهاریه داد. پرونده سالها در دادگاه ماند. کانگانا در مصاحبه‌هاش سال 1405 برابر با 2026 میلادی گفت که اون سالها 1395 بدترین سال زندگیش بوده و اگه میدونسته که 10 سال بعد
هیچ کدوم از اون ماجراها مهم نمیشه، به اندازه اون روزها اذیت نمیشه. این داستان حقیقتش هنوز میان دو روایت کاملا متضاد گم شده. ماجرای مرموزی که در اون هرچه بیشتر میکاوی کمتر میفهمی. اما کانگانا رانات فقط با ریتیک درگیر نشد. اون یک جنگ بزرگتر هم شروع کرد. جنگی که شاید جسورانه ترین کاری بود که کسی در بالیوود انجام داده. کارن جوهر، فیلمساز، تهیه کننده، مجری برنامه کافی با کارن، یکی از قدرتمندترین آدم‌های بالیوود. آدمی که بالیوودیا میدونن که اگه باهاش دوست باشی درها برات باز میشه و اگه نباشی بسته. در سال 1396 برابر با 2017 میلادی کانگانا در برنامه کافی با کارن نشسته بود. یک لحظه کارن ازش پرسید که چه کسی در این صنعت بهت بی‌احترامی کرده؟ کانگانا بدون مکث انگشت اشاره‌اش رو به طرف خودش گرفت و گفت تو کارن، و بعد ادامه داد در بیوگرافیم اگه روزی ساخته بشه تو نقش اون آدم کلیشه‌ای بالیوودی رو بازی میکنی که به تازه واردها بی‌محلی میکنه. پرچمدار نپوتیسم و پارتی بازی و مافیای سینمای بالیوود هستی. سکوتی عجیب در استودیو افتاد. دوربین‌ها کارن رو گرفتن که لبخند عصبانی روی لبش بود. کارن اون قسمت رو پخش کرد. همه دیدن. همه جای هند تکان خورد. دنیای بالیوود به دو قطب تقسیم شد. اونهایی که گفتن کانگانا حق داره و اونهایی که گفتن کانگانا داره تهمت میزنه. کارن جوهر در لندن در یک سخنرانی جواب داد این که من به کانگانا کار نمیدم یعنی من مافیا هستم؟ نه، یعنی من انتخاب میکنم که حق با منه. من یک نظر دارم، نه یک سازمان جنایی. و اضافه کرد که اگه اینقدر از این صنعت میترسه خب از اون بیرون بره. کانگانا هم جوابشو داد و بعد کارن جواب داد. مادر کارن جوهر، هیرو جوهر، از این که پسرش رو توی تلویزیون مافیا خونده بودن گریه کرده بود. اما کانگانا همچنان ادامه داد. بعد از مرگ تأسف‌بار سوشانت سینگ راجپوت در سال 1399 یعنی 2020 میلادی، کانگانا یک قدم جلوتر رفت و گفت که مافیای سینما سوشانت رو به تدریج نابود کرده. از کارن جوهر، آدیتیا چوپرا، ماهیش باد نام برد. گفت اینها با سیستماتیک کردن فشار کار جوانی که بیرون از دایره قدرت بود رو خراب کردن. کانگانا رانات، یک دختر از ایالت هیماچال پرادش که بدون هیچ آشنایی وارد بالیوود شده بود، تنها ایستاده بود در برابر کسانی که ادعا می‌کردند دیوارهای پنهانی بالیوود رو میچرخونن. شاید این تنهایی خودش نوعی قربانی شدن بود. بگذارید حالا از جنگ‌هایی بگیم که بدون صدا بودن. جنگ‌هایی که در اون هیچ کسی چیزی نگفت اما همه فهمیدن. دیپیکا پادوکن و کاترینا کایف، دو زن زیبا، دو بازیگر بزرگ و یک عشق مشترک، رنبیر کاپور. رنبیر یکی از محبوب ترین بازیگران مرد بالیوود اوایل با دیپیکا رابطه داشت. بعد از جدایی، دیپیکا در برنامه کافی با کارن به طور آشکارا گفت که در این رابطه بهش خیانت شده. البته اون اشارهش به کاترینا بود و همه هم فهمیدن. از اون به بعد این دو خانم که هر دو در یک صنعت بودند و هر دو باید همدیگر رو میدیدن، یاد گرفتن که همدیگر رو نبینن. گزارش‌ها میگن که در مراسم‌های بالیوود این دو از همدیگه فاصله میگرفتن. در جشن‌های بزرگ مسیرشون به هم نمیرسید. نه با همدیگه عکس میگرفتن، نه از همدیگه تعریفی میکردن و نه به هم لبخندی میزدن. بعد از سالها رنبیر در نهایت با هیچ کدومشون ازدواج نکرد و با آلیا بات ازدواج کرد در سال 1401 برابر با 2022 میلادی. و اون وقت یک اتفاق جالب افتاد. هم دیپیکا و هم کاترینا هر دو برای رنبیر و آلیا پیام تبریک فرستادن. انگار اون دیوار نامرئی بین دو خانم یواش یواش داشت آب میشد. در سال 1397 2018 میلادی، دیپیکا که تازه با رنبیر سینگ ازدواج کرده بود در یک مصاحبه گفت کاترینا اومد، حضور داشت. این کار بزرگمنشانه‌ای از طرف اون بود. من همیشه بهش احترام میگذارم. و اعتراف کرد که باهاش کنار اومده. شاید زیباترین خصوصیت این داستان همینه که دو زنی که بدون هیچ کلامی با همدیگه سر جنگ داشتن، بدون هیچ کلامی با همدیگه آشتی کردن. و حالا نوبت به قدیمی‌ترا و پیشکسوت‌ها رسید. دو غول سینمای کلاسیک هند که در دهه 50 و 60 یعنی 1970 و 1980 میلادی در اوج بودند. آمیتاب باچان و شاتروگان سینها.
این دو روزگاری با همدیگه دوستای صمیمی بودند. اما در فیلم کالاپاتار که در سال 1358 برابر با 1979 میلادی ساخته شد، چیزی بینشون شکست. شادروغان سینها در کتاب خاطراتش به نام هرگز خاموش نخواهم ماند نوشته بود که آمیتاب روی صحنه ازم فاصله می‌گرفت و نسبت به من سرد و بی‌اعتنا بود. این دشمنی سالهای سال ادامه داشت. هر دو به سیاست رفتند و اونجا هم تیغ کلامشون تیزتر شد. شادروغان علنا از آمیتاب بچان انتقاد کرد. آمیتاب هم سال 1386 یعنی 2007 میلادی در مراسمی که شادروغان انتظار دعوت داشت دعوتش نکرد. این بی‌محلی برای شادروغان درد جدیدی بود. اما این قصه هم یک نقطه آشتی داشت. در سال 1402 برابر با 2023 میلادی در یک مهمانی که سانی دئول به مناسبت موفقیت فیلمش برگزار کرده بود، شاهرخ خان و سانی دئول که خودشون هم سالها با همدیگه قهر کرده بودند، با هم روبرو شدند و همدیگر رو در آغوش گرفتند و این مهمانی دو اختلاف قدیمی و بدون دلیل رو برای همیشه خاتمه داد. آمیتاب و شادروغان هم با همدیگه اختلافاتشون رو کنار گذاشتند و آشتی کردند. این مهمانی دو اختلاف قدیمی رو برای همیشه خاتمه داد و این نشانه‌ای بود که حتی سخت‌ترین کینه‌ها هم یک روز نرم میشن. بالیوود دنیای عجیبیه، دنیایی که در اون همه به هم لبخند میزنن اما کمتر کسی میدونه که پشت اون لبخند چه خبریه. دنیایی که قدرت و پول و محبوبیت با هم دیگه قاطی میشن و یه آدم میتونه با یه تصمیم آینده یه نفر دیگر رو تغییر بده. از دشمنی‌هایی که با یه کلمه شروع شدن، از کینه‌هایی که سالها طول کشید، از آشتی‌هایی که گاهی اومدند و گاهی نیومدند. و این صنعت فارغ از همه اینها هر روز فیلم میسازه، لبخند میزنه و آواز میخونه، انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده. خب دوستان عزیز، کدوم ماجرا بیشتر شما رو شگفت زده کرد؟ خوشحال میشم در کامنت ها با من و بقیه دوستاتون به اشتراک بذارید. در آخر اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک و هیجان افزایی کنید. اگه احساس میکنید کس دیگه‌ای هم باید این ماجرا رو بدونه، حتما براش ارسال کنید. برای حمایت هرچی بیشتر از من کانال رو سابسکرایب کنید و اگه به جنجال‌ها و حواشی افراد مشهور جهان علاقه‌مندید میتونید بقیه ویدیوهای کانال رو هم ببینید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.